سلام، من محمود هستم و شما خوش اومدید به بورد گیم باکس. امروز با یک باندل هیجان انگیز اینجا در خدمت شما هستم. باندلی که دیلاکس هست و حتی از دید من سوپر دیلاکس. بازی جذاب Unconscious Mind. این بازی در سال 2024 عرضه شده و توسط یک تیم طراحی 4 نفره طراحی شده. همینطور تصویرسازی این بازی رو اندرو بوسلی و وینسنت دوتریت انجام دادن. در حین اینکه این ویدیو داره ضبط میشه، رنک اورال بازی 457 هست، در دسته استراتژی 256، امتیاز 8 و سختی 3.96 از 5. تصور کنید که شما هم اسب و فروید هستید و این شانس رو دارید که یکی از 4 نفری باشید که در دفتر شخصی و در منزلش جلسات رو در چهارشنبه‌ها برگزار میکنید. این جلسات به اسم انجمن روانشناسی چهارشنبه ها برگزار میشه. شما به عنوان یکی از اعضای این انجمن در تلاش هستید که متدهای جدید درمانی رو ارائه بکنید، مطب شخصی خودتون رو تأسیس بکنید و بیماران بیشتری رو پذیرش بکنید و البته که به بهترین همعصر فروید تبدیل بشید. برای این کار باید نظراتتون رو به اشتراک بذارید، با همگروهانتون بحث بکنید و نظریاتتون رو منتشر بکنید و البته که برای حفظ انرژیتون به مقدار خیلی زیادی قهوه احتیاج دارید، خیلی زیاد. این بازی یک بازی یوروگیم به حساب میاد که مکانیزم اصلی اون ورکر پلیسمنت هست. توی بازی شما برای اینکه مریض هاتون رو درمان کنید باید به لایه‌های عمیق‌تر خواب اونها راه پیدا بکنید. برای این کار یک مکانیزم خلاقانه در بازی در نظر گرفته شده که شما کارت‌های شفافی رو از روی کارت شخصیت بیمارتون برمی‌دارید و به این ترتیب از لایه‌های بیرونی و سطحی خواب به لایه‌های عمیق‌تر اون پی می‌برید و می‌تونید به این ترتیب بیمارتون رو درمان کنید. مجموعه‌ای که امروز اینجا هست در واقع کامل نیست، یک اکسپنشن و یک پک پلیمت توی این مجموعه نیست، ولی این بازی به قدری جذابه که من راستش دووم نیاوردم صبر کنم تا اون 2 تا آیتم هم برسه و خواستم هر چه زودتر این بازی رو آنباکس کنم و با شما در میون بذارم و به اشتراک بذارم. همونطور که نشونتون دادم باکس اصلی بازی، باکس کالکتور باکس، یکی از اکسپنشن ها و یک بسته کارت فویلد بسیار جذاب امروز اینجاست تا با هم ببینیمشون. بدون اینکه هیچ چیز دیگه بگم، بریم ببینیم داخل باکس بازی چه چیزایی هست. بورد گیم باکس. خب بریم سراغ این باکس های خیلی خیلی جذاب. همونطور که گفتم این بازی انقدر جذابه و انقدر زیباست که من واقعیت نتونستم طاقت بیارم تا کل باندل اینجا باشه. از مجموعه باندل این بازی یک اکسپنشن و مجموعه پلیمت های نوپران اینجا نیست که به محض اینکه اونها هم برسه اونها رو هم آنباکس میکنیم و زیباییش رو با شما به اشتراک میذاریم. من فعلا باکس های اکسپنشن ها و قطعات فرعی میذارم کنار، برم سراغ باکس اصلی. خیلی زیباست باکس، همونطور که می‌بینید حالت 7 رنگ داره. بذارید من شیرینگ رو باز کنم و بعد باکس رو به شما نشون بدم. خب این هم از شیرینگ بازی و این هم از باکس خیلی خیلی جذاب بازی. همونطور که میبینید این نسخه همونطور گفتم نسخه دیلاکس هست و این حالت قوس و قزحی که شما میبینید در نسخه دیلاکس در واقع دیده میشه. در قسمت بالای باکس اسم بازی هست، در قسمت سمت چپ این نقش هست که باز همچنان مقداری حالت قوس و قزحی داره. در سمت راست مجددا اسم باکس هست، در پایین هم همینطور. فقط در قسمتی که توی شلف قرار میگیره شما این نقش رو دارید. اگر که من با احتیاط این رو برگردونم که پشت باکس رو بتونیم ببینیم، در واقع قسمتی از چیدمان بازی و همینطور کامپوننت رو میتونید ببینید. همونطور که روی باکس هم مشاهده میکنید بازی مخصوص 1 تا 4 نفره، بین 60 تا 120 دقیقه طول میکشه و برای بالای 12 سال مناسب است. خب بریم این باکس هیجان انگیز رو باز کنیم ببینیم که داخلش چه خبره. خب توی باکس همونطور که می‌بینید نقش فوق‌العاده زیبا رو مشاهده میکنید، خیلی زیباست و قطعات بازی. خب این رو بذاریم کنار. دفترچه فوق‌العاده با کیفیت، یک بافت خیلی جذابی داره
و همونطور که می‌بینید رنگ‌های فوق‌العاده زیبا. پالت رنگی بازی فوق‌العاده قشنگه. در طراحی بازی بسیار هوشمندانه عمل شده که الان حالا نمونه‌هایش رو بهتون خواهم گفت. فوق‌العاده است. ما در نقش روانشناسانی هستیم که در آپارتمانی جمع میشیم و در واقع جلساتی برگزار میکنیم تا به روش‌های جدیدی در علم روانشناسی برسیم. دفترچه سولو و پوسترهایی که در نسخه دیلاکس در واقع شما میتونید ببینید. همونطور که مشاهده میکنید چند تصویر فوق العاده زیبا بیارم. تصویر در واقع که رو باکس اصلی هست، تصویری که داخل باکس، داخل درب باکس در واقع دیدید. این تصویر روی باکس در واقع کالکتورز هست که خواهیم دید. این تصویر باز روی یکی دیگه از اکسپنشن ها هست. همه اینها یک بافت مخملی خیلی خیلی جذاب داره. یه حالت سیلک مانند داره. دوستانی کار عکاسی کرده باشن دقیقاً مثل حالت کاغذهای سیلک عکاسی هست، منتها با این تفاوت که مقداری نازک‌تر. خب بریم اینا رو برداریم. این باکسی که در اینجا هست در واقع جایی که از اینها رو خواهد گرفت که حالا بعداً اینا رو با هم دیگه بررسی می‌کنیم. پلی ریت هایی که داخل بازی هست در دو سری، یک سری در واقع آیکون ها رو توضیح میده که بذارید من پشت رو همزمان به شما نشون بدم. آیکون هایی که در بازی استفاده میشه همونطور که میبینید در 4 نسخه برای هر بازیکن، و دومی که در واقع کیس استادی هست و اتفاقاتی که میفته، اکشن هایی که توی بازی هست رو برای شما نمایش میده. خب من باکس رو میذارم در یک طرف و بریم سراغ پلی بورد های فوق العاده جذاب. فکر کنم زیاد زوم کردم یه خود برگردم. خب من باکس رو بذارم کنارتر. اولی که پلی بورد ها دو لایه هست، همونطور که میتونید توی این زاویه به راحتی ببینید و فوق العاده جنس خوبی داره، طراحی بسیار زیبایی داره همونطور که میبینید. رنگ های فوق العاده شفاف، چاپ فوق العاده عالی، بافت جذاب. پلی بورد سوم و نقشه پشتش که البته نقشه پشت رو یکی هست ولی در پشت شما میتونید کامل ببینید، و پلی بورد آخر همونطور که میبینید رنگ ها کاملا شفاف، خیلی غنی، خیلی جذاب و فوق العاده کیفیت عالی. خب بریم سراغ قسمت بعدی که فکر میکنم پانچا رو بذاریم کنار. بورد رو باید ببینیم با هم دیگه تا خب این بورد در واقع 2 تا بورد توی این بازی هست. یک بورد این هست که میتونید ببینید و روی بورد ترک امتیاز و لوکیشن هایی که وجود داره، و بورد دوم در واقع یک میزی هست که ما دور اون میز در حقیقت میشینیم و این جلسات رو برگزار میکنیم که اکشن های مربوط به اون رو میبینید اینجا. جنس هر دو بورد یکیه، ضخامتش یک اندازه هست همونطور که میبینید. بذارید من از نزدیک به شما نشون بدم که اگر بله اینجا میتونید ضخامت رو ببینید. ضخامت بسیار خوبی داره، خیلی ضخیم نیست ولی کاملا جنس فوق العاده خوبی داره و همونطور گفتم هم رنگ بندی جذابی داره و هم در واقع پالت رنگی با.
خب یک سری توکن ما اینجا داریم که همونطور که می‌بینید هولوگرام هستن. من یکیش رو پانچ کنم که به شما از نزدیک بتونم نشون بدم اگر نیفته. خب در نور اگر نشون بدم شما قاعدتاً این حالت هولوگرام این رو خواهید دید. ضخامت خوبی داره. در اینجا باز این حالت هولوگرامش بیشتر دیده میشه چون کل صفحه اینطور هست. خیلی خیلی کیفیت عالی و جذاب این حالت هولوگرام. پانچ پورت های دیگه هست. اجازه بدید که من اینها رو بیارم بیرون، پانچ پورت ها رو در بیارم ببینیم با چه قطعات دیگه مواجه هستیم. خب این قسمت رو میذاریم برای بعد. بریم سراغ پانچ پورت ها. صفحه اول همونطور که می‌بینید طراحی ها خیلی خیلی جذابه. رنگ بندی ها همونطور که گفتم. و دومین صفحه پانچ بورد که خودش هم خیلی راحت پانچ شد. ضخامتش رو میتونید ببینید. جنس بسیار عالی داره. بافت خیلی جذابی داره. و سومی که توکن هایی هستش که در بازی استفاده میشه. خب این هم هست که من اینها رو کنار میذارم فعلا. بریم سراغ، بذارید کارتا رو بذاریم برای آخر. بریم سراغ این باکس هیجان انگیز. یک برگه محافظی در واقع روش هست، یک تلق محافظ که خیلی راحت باز میشه. یک سری بورد دیگه اینجا هست. هر 4 تا مثل همه دولایه هستند. در پشتش این نقش رو داره و روی بورد این نقش رو. ضخامت خیلی خوبی دارن مثل بقیه اجزا. یک حالت دولایه‌ای هم دولایه نیست ولی بافتی اینجا داره که این ترک ها در واقع جدا هستند. بعید میدونم شما بتونید در شاید توی این زاویه بتونید ببینید. این ترک ها یک مقدار خیلی کمی تو رفته هستند. خب بریم سراغ اینها. بذارید من این رو کامل بیارم بیرون که بتونیم راحت تر ببینیمش. خب من باکس رو دیگه کلا میذارم کنار تا بعد به شما داخلش رو نشون بدم. قطعات بازی رو با هم چک میکنیم. بعد یک ظرف کوچک اینجا داریم. 4 تا بورد دیگه اینجا هست که قاعدتا برای هر کدوم از بازیکن ها هست. اینها هم دولایه هستند همونطور که میبینید در 4 رنگ متفاوت. یک ارگانایزر اینجا داریم که بعد باید ببینیم با چه چیزی پر خواهد شد روی باکس. این رو بعد نشونتون خواهم داد که توضیح داده. بریم سراغ این کامپوننت فوق‌العاده جذاب. این 4 تا معجون یا داروی فوق‌العاده زیبا همونطور که می‌بینید کاملا شفاف هستن. خیلی زیباست. از نزدیک اگر به شما نشون بدم فکر میکنم این در اون باکس کالکتورز یک جایگزین های بهتری هم برای این گمان میکنم که باشه. خب کامپوننت بازی رو با هم ببینیم. خب یک سری نشانگر اینجا هست. بذارید من بیارم نزدیکتر و اینها رو هم بیارم در مرکز صفحه که شما راحت‌تر بتونید ببینید. خب یک سری نشانگر اینجا هست باز به رنگ بازیکن ها و یک سری در واقع استوانه کوچک که روشون یک نقش قلب چاپ شده همونطور که می‌بینید. یک سری دیسک دیگه اینجا هست که باز این دیسک ها هم روش همین نقش قلب رو به نحو دیگری داریم. باز برای هر بازیکن 2 تا اونجور که من دارم ببینم. به شما میخوام نشون بدم.
که اینها رو من فعلا میذارم کنار، چون بعد باید همه اینها منیج بشه و کار سختی خواهد شد. یک سری آیتم دیگه اینجا هست، توکن های چوبی فوق العاده جذاب واقعا. برای هر 4 در واقع رنگ بازیکن ها توکن هایی به شکل بگم فکر یا چیزهایی که در کمیک استریپ ها دیدیم وجود داره که هر کدوم نقش خاص خودشون رو دارن و خب واقعا جذاب. این همونطور که میبینید هر کدومشون نقش خاص خودشون رو دارن. برای هر 4 رنگ بازیکن ها چند تا اینجا وجود داره که خیلی جذابه. بذارید من این پلاستیک های اضافی رو ببرم کنار. 4 توکن دیگه اینجا هست. باید بگم جنس اینا واقعا فوق العاده است. هم ضخامتشون خیلی عالیه همونطور که میبینید و هم چاپ خیلی خوبی دارن. این توکن های امتیاز شماری هستن گمان میکنم، بله. و یک توکن دیگه که باید دید در کجای بازی استفاده میشه. اینها یه مقدار نازکتر هستن ولی در کل جنس فوق العاده خوبی دارن. و در واقع میپل های بازیکن ها که من اینها رو به شما نشون بدم از نزدیکتر. فوق العاده نقش جذابی دارن، فوق العاده زیبا هستن، ضخامت بسیار خوبی دارن و واقعا همه چیز عالیه. خب هنوز قطعات زیادی مونده که باید به شما نشون بدم. 4 تا کیوب اینجاست، 4 تا کیوب خیلی جذاب و یک پایه استندی. این رو بذاریم کنار. یک سری دیسک شفاف اینجا داریم که خیلی خیلی جذابن. همونطور که می‌بینید یه حالت براقی داخلش هست، فوق‌العاده جذابه. فکر میکنم شاید برای بازیکن دیگری باشه یا نقش دیگری، چون همون توکن ها در رنگ دیگری اینجا هست. حالا باید دید که کجا استفاده میشه. و بله از همون در واقع دیسک های رزینی ما در رنگ های دیگه رنگ های بازیکن ها رو داریم که من الان به شما نشون خواهم داد در 4 رنگ مختلف که می‌بینید فوق العاده جذابن. و یک سری هم از همون دیسک ها به صورت شفاف. خب بریم دیگه سراغ کارت ها. در واقع ارگانایزر دیگه تموم شد، ما همه چیزش رو دیدیم. من قبل از اینکه بقیه رو نشون بدم باکس رو اطرافش رو نشون بدم. در واقع یک گایدی داره اینجا برای اینکه شما بدونید هر کدوم از این اجزا در کدوم قسمت قرار میگیرن که فوق العاده کمک کننده است. برای هر قسمت جداگونه این رو توضیح داده. این طرف نقوشی هست و این سمت هم همینطور، ولی این 2 قسمت بسیار کمک کننده است برای اینکه بخواید باکس رو ارگانایز کنید. خب من اینها رو بذارم کنار و بریم سراغ باکس ها. یک سری کارت داریم و یک قابی اینجا هست که این قاب این برگه ها در واقع این کارت ها در واقع میره داخلش. در مورد این کارت ها من یه توضیح بدم، بذارید من بازش کنم. یک سری کارت شفاف داریم اینجا که این ایده واقعا فوق العاده است، فوق العاده جنس ضخیمی داره و خیلی ضخیمه واقعا. این کارت ها شفاف هستند و در حقیقت رویاهایی هستند که در هنگام درمان بیمار شما از رویاهای سطحی به رویاهای عمیق‌تر میرید و لایه‌های در واقع خواب‌های رویاهای اون فرد رو واکاوی میکنید و با برداشتن این لایه‌های شفاف از روی کارت اصلی
در واقع انگار که دارید لایه‌های رویا رو به داخل میرید تا به افکار اصلی اون فرد برسید. خیلی خیلی هوشمندانه است طراحی این کارت. من بعید میدونم بتونم این زیبایی رو به شما نشون بدم. بذارید من اینها رو بذارم کنار، بعد یک صفحه سفیدی در زیر دستم بذارم که بتونم اینها رو راحت‌تر به شما نشون بدم. این قسمت رو میذاریم کنار. بریم سراغ این کارت ها که بانرول داره و البته ممکنه که خود سخت باشه، بنابراین من از چاقویی که اینجا هست کمک میگیرم. خب بیایم نزدیکتر تا کارت ها در پشت. این کارت ها همین نقش رو دارن، البته که نه، در 2 نقش مختلف هستن. در واقع این 2 تا نقش اینجا وجود داره که ما حالا یکی یکی این 2 تا رو با هم دیگه میبینیم. شخصیت های مختلف هستند. طراحی خیلی جذابه، رنگ ها خیلی غنیه، جنس کارت ها خیلی خیلی عالیه و همه کارت ها یک بافت ریزی روشون هست. این دسته اول. دسته دوم که این بک رو داشت، باز شخصیت های دیگه ای هستن که حالا باید در واقع رول بوک رو بخونم ببینم چرا این 2 تا دسته بکشون با هم دیگه متفاوته. در 2 جای مختلف بازی استفاده میشن یا شخصیت ها با هم یک تفاوت اساسی دارن. خیلی بازی زیبایی، واقعا خیلی بازی زیبایی. خب این هم دسته دوم. چند تا کارت دیگه اینجا داریم. اینها 4 تا هست، A, B و 2 تا حرف لاتین گمان میکنم. خب و کارت دیگه که احتمالا نقش راهنما رو دارن یا مراحلی از بازی. این از دسته کارت اول. بریم سراغ این دسته کارت بزرگ که به نظر میاد خیلی جذاب باشه و اجازه بدید که من با چاقو بازش کنم. این کارت ها در 2 طرفشون این بک کارت ها هست در یک در واقع دسته و دسته دوم که باز با هم متفاوت هستن. دونه دونه اینها رو با هم دیگه چک میکنیم. فوق العاده طراحی ها جذابه. شما در این بازی در واقع با افکار و خیالات بیمارهاتون سر کار دارید، بنابراین اینها تخیلات اونها هستن یا افکاری که درش هستن یا فضاهای فانتزی که در ذهنشون میسازن. بنابراین طراح واقعا هرچی که در توانش بوده رو به نظرم انجام داده و به بهترین نحو این کار انجام داده. هم تصویرسازی خیلی هوشمندانه است، هم طراحی بازی خیلی هوشمندانه است. یکی از اون موارد همون کارت شفاف بود که به شما گفتم و تصویرسازی زیبا رو هم که دارید شما ملاحظه میکنید اینجا. واقعا جذاب. خیلی فوق‌العاده. خب بریم دسته دوم که با این بک در واقع طراحی شدن. فوق‌العاده است واقعا طراحی.
عالی بود، واقعا عالی. خب بعد دسته کارت کوچک که در واقع آخرین کارت های این سری هست. ببینیم که از کجا میتونیم بازش کنیم. خب کارت های کوچک باز بک های متفاوتی دارن. دسته ای این بک رو داره و دسته دیگر این بک رو داره که حالا تک تک میتونیم ببینیم. نقوش رو تقریبا یکسان است. در ساختار کارت ها یک نحوه، ولی خب آیکون ها و نقوش متفاوتن. در رنگ های مختلف. در واقع فکر میکنم که برای هر بازیکن شاید یک تعداد از اینها وجود داره، یا باید چک بکنم این رو. ولی قدر مسلم میدونیم که در رنگ سبز، در رنگ بنفش و در رنگ قرمز وجود داره. نه، پس مربوط به بازیکن ها نمیشه. 3 تا رنگ مختلفی که در قسمتی از بازی احتمالاً باهاش کار خواهیم داشت. باز بک این یکی رو نشونتون دادم، دوباره به شما نشون بدم. و در پشت کارت، در روی کارت که تفاوت‌های اندکی با هم دارن، جای این در واقع گفتگو و خط تغییر میکنه و جهتش احتمالاً تعاملی بین بازیکن ها هست یا چیزی که حالا باید در رول بوک من چک بکنمش. خب این هم از این. یک لحظه به من اجازه بدید که من یک کاغذ سفیدی بیارم و کارت های شفاف رو به شما مجدد نشون بدم. خب من با یک کاغذ سفید برگشتم تا این کارت ها رو به شما نشون بدم و شما زیبایی این کارت رو بتونید در اینجا ببینید. همونطور که میبینید و اینها فکر میکنم که این کارت های بیماران باشن یا شخصیت ها. این کارت ها به این ترتیب روی اینها میاد و حالا ممکنه که چند تایش روی هم دیگه باشه و در واقع شما از افکار یا از رویاهای در واقع سطحی میرید و به عمق ذهن اون فرد میرسید. من اینا رو اینجا میذارم که شما راحت‌تر بتونید ببینید. خیلی خیلی فکر هوشمندانه و خیلی کار تصویرسازی عالی انجام شده. جداً بازی خیلی زیباییه و بازی به نظر من خیلی خلاقانه‌ایه. میبینید حتی تو این کارت های شفاف هم شما اون قنای رنگی رو کامل میبینید. رنگ ها کاملا واضح و خیلی قوی هستند. این هم از آخرین کارت. خیلی خیلی عالی بود. واقعا لذت بردم. من امیدوارم که این زیبایی رو شما هم به همون اندازه که من اینجا میبینم ببینید. بریم من اینجا خود خلوت کنم. خیلی شلوغ شد، کامپوننت زیادی داشت، تا چند تا باکس دیگری رو که اینجا هست رو با هم بتونیم ببینیم. خب بریم سراغ کالکتورز باکس. در واقع یک سری آپگرید و یک سری آیتم اضافه هست که نوشته این پایین دیلاکس کامپوننتس. ببینیم که این کامپوننت دیلاکس
مربوط به کدوم قسمت میشه دیگه، چقدر مگه قراره یه بازی دیلاکس باشه. کامپوننت اصلی نسخه دیلاکس واقعا فوق العاده بود و ببینیم که دیگه چه چیزی برامون در نظر دارن. خب من باز باکس رو اگر بخوام به شما نشون بدم یه مقدارم فاصله بگیرم از اینجا. بسیار همونطور که نقشه روی باکس به این ترتیب هست که شما هم هر سه این تصاویر رو در کارت ها و در اون پوستر دیده بودید. در بالا این رو میبینیم، در یک طرف این نقش هست، در طرف دیگه این نقش، در پایین فقط نوشته و قسمتی از کامپوننت و ظاهرا یک مپی هم در این باکس هست. باید ببینیم که چه چیز توشه. خب اینجا چیزی نداریم و بله. خب بذارید من این رو به این ترتیب بیارم بیرون. این باکس رو میذاریم کنار و کامپوننت های دیلاکسی که منتظرش بودیم. خب من باید زوم کنم تا بتونم به شما این فیگورها رو نشون بدم. فیگورها واقعا کیفیت خوبی دارن. جزئیات صورت رو من دارم از نزدیک میبینم. امیدوارم شما هم بتونید ببینید. فوق العاده جذاب. خیلی خیلی همه این فیگورها جزئیات فوق العاده خوبی دارن و کیفیت عالی هم دارن واقعا. خیلی از فیگورها جزئیات زیادی ندارن، حال جدا از سایزشون. اینها با اینکه خیلی سایز کوچکی دارن ولی فوق العاده جزئیات خوبی دارن و به نظرم کیفیتشون عالی. و یک گرامافون. خب ما اینجا 4 تا معجون داشتیم که خودشون واقعا به نظر من دیلاکس هستن به اندازه کافی، ولی نسخه دیلاکس تری ازشون در باکس هست که همونطور که میبینید دیگه کاملا شکل یک معجون هستن و خیلی جذابه. 4 تا در واقع اکسیر یا معجون یا دارو اینجاست. همونطور که میبینید که جایگزین در واقع نسخه های معمولی اونها شده، نسخه های به ظاهر معمولی که در باکس اصلی هست. فوق العاده جذاب. یک پلی مت داریم، یک توکن فلزی داریم. بکنم تو این زاویه شما بهتر بتونید ببینیدش. چیز شبیه یک سکه است ولی سکه نیست، چون یک نشانگره به نظر و از ضخامت خیلی زیادی هم داره همونطور که میبینید. خب یک سری کامپوننت دیگر هم اینجا هست و یک چیز خیلی جذاب و بامزه‌ای که توی این باکس هست، این گربه های فوق العاده خوشگل. در واقع همشون هم گربه نیستن، 2 تا سگ و 2 تا گربه، حیوانات خانگی شخصیت ها. یک گربه ملوس صورتی رنگ، یک گربه قهوه‌ای، یک سگ زرد نارنجی و یک سگ بزرگتری که آبی فیروزه‌ایه و اینها در واقع پت های شخصیت ها هستن. خب دیگه میرسیم به اینجا. این یک در واقع قطعه رزینی هست، حالت پلکسی که میاد در جای خودش اینجا و حالت یک نشانگر هست. سوار میشه روی این قطعه. بذارید ببینم من میتونم این رو، خب باید با دقت این کار انجام بدم ولی در همین حد بدونید که این 2 تا رو هم دیگه سوار خواهند شد. و ما باز یک آپگرید دیگه برای امتیاز شمارها داریم که در 2 طرف دیگه نفع چاپ صورت گرفته. در یک طرف همون
100 رو داریم و در طرف دیگه اجازه من اون رو هم پیدا کنم. ببینید این در واقع امتیاز شمار معمولی بود بالاییه که در پشتش چیزی نداشت. این امتیاز شمار در پشتش هم دیگه پرینت شده. من فقط نقوش رو به شما نشون میدم که ببینید نقوش با هم دیگه متفاوته به این ترتیب. و یک سری توکن دیگر اینجا هست که باز نشانگرهایی هستش که به صورت رزینی هست. اینها دیسکایی هستش که در واقع برجسته است. اگر بتونم توی تصویر به شما نشونش بدم چون خیلی سایز کوچکی داره. و این رنگ همونطور که میبینید این نقوش کاملا برجسته هست، هم در دیواره و هم در روی کار. خب این هم از این. بریم آخرین قسمت این باکس در واقع دیلاکس رو ببینیم که این مت زیبا هست. خب من یه خود فاصله بگیرم، یه خودم اینجا رو مرتب‌تر کنم. در یک سمت ما این نقش رو داریم که البته من باید به این سمت به شما نشون بدم و در سمت دیگر این نقش رو فوق‌العاده جنس عالی داره. ضخامتش زیاد نیست ولی بسیار جنس فوق‌العاده چاپ خیلی شارپ و عالی داره. من اگر از نزدیک بخوام به شما نشون بدم شما این کتاب رو میتونید ببینید و فوق‌العاده عالی، جنس خیلی خیلی عالی داره. خب من فکر میکردم که میتونم بقیه کارت رو به شما نشون بدم ولی باز اینجا شلوغ شده. من باز اینجا رو مرتب بکنم و برگردم پیش شما با دو تا باکس دیگری که مونده. یک بسته کارت فویل که فوق‌العاده جذابه و یک اکسپنشن که ببینیم که در واقع به چه صورتی است. برگردیم سراغ این دوتا باکس جذاب. این کارت هولوفویل رو فعلا میذاریم کنار. بریم سراغ این باکس و این باکس رو باز کنیم. ببینیم که داخل این باکس نسبتاً کوچکتر چه چیزایی هست. خب همونطور که می‌بینید من خودم دوربین رو نزدیکتر کنم. خب این نقش روی باکس هست. در بالای باکس همون اطلاعات بازی هست. در سمت چپ باز همینطور، پایین همینطور و باکس خیلی کوچیکی است. در چهار طرفش خیلی اتفاق خاصی نیست. در پشتش هم فقط کامپوننت رو به زبان‌های مختلف نوشته. خب اول از همه یک سری حالت پلیر 8 هست در 6 صفحه که ماژول ها رو توضیح داده که چه چیزهایی به بازی اضافه میکنی. اکسپنشن 3 تاش در واقع یا ظاهرا نه به زبانهای به زبانهای مختلف است. خب این از این. یک پانچ بورد داریم که دو تا از در واقع توکن هاش پانچ شده اتوماتیک با تکون و من این رو به شما نشون بدم. بذارید این رو هم توی موقعیت درستری بذارم. باید اینجا باشه. این در واقع روی توکن ها هست و این هم پشت توکن ها. یک سری کارت هست اینجا. یک سری کارت هولوفویل هست که من گذاشته بودم آخرشون بدم ولی توی این باکس چند تایی هولوفویل هست که اونها رو الان با هم می‌بینیم. خب این همون کارت هایی هستش که در واقع قبلا هم دیده بودیم با این تفاوت که اینها دو رو هستند. در رو و پشت که قابلیت ها در پایین متفاوت است. کارت اول، کارت دوم، سومین کارت، کارت چهارم و این هم کارت پنجم. خب اینها رو بذاریم یک گوشه‌ای. بریم سراغ کارت کوچکتر. کارت کوچکتر در پشت دو تا
در واقع بک‌گراند جدید دارن. این بک‌گراند رو نداشتیم قبلا. یک بک‌گراند این هست که باز ولی با این رو آشنا هستیم، قبلا هم دیدیم اینها رو، که کارت های جدیدی هستند در رنگ های مشابه همون کارت های قبل، ولی خب غالبا با قابلیت های دیگری. و این کارت ها جدید هستند، هم در رو هم در پشت با هم دیگه متفاوتن. رو ببینیم و بعد پشت رو با هم چک بکنیم. و پشت کارت ها، یا شاید بهتر بشه بگم روی دوم کارت ها، این هم از این. و خب قسمت خیلی هیجان انگیز که من گذاشته بودم و البته باید گفت کجای این بازی هیجان انگیز نیست، در انتها به شما نشون بدم. این کارت ها بکشون خب با بقیه فرق میکنه، ولی قسمت هیجان انگیز داستان این کارت های هولوفویل هست که همونطور که میبینید یه حالت رنگین کمانی داره. من حال توی کارت های اصلی به شما نشون میدم تفاوت این دوتا کارت رو با هم دیگه، کارت معمولی و کارت هولوفویل دقیقا از نظر دید چه تفاوتی با هم دیگه دارن. اینجا هم تا حدی مشخص است. در این کارت دیگه شما به خوبی میتونید این حالت رو مشاهده کنید. کارت ها به اندازه کافی جذاب بود. با این تکنیک هولوفویل هم واقعا جذابیتشون تو چندان شد. خب بریم سراغ باکسی که کارت های در واقع پک کارت های هولوفویل رو داره و در واقع کارت های دریم هست که یک سری از اونها خواب ها و رویاها هستند، یک سریشون در واقع کابوس ها هستند. این رو من باز کنم و با کارت اصلی به شما نشون بدم و مقایسه کنم براتون که راحت تر بتونید تفاوتش رو در واقع ببینید. خب یک پک دیگه اینجا هست. فوق‌العاده این کارت ها جذابه. خب بکشون این دوتا هست. من کارت اصلی رو هم بیارم. کارت اصلی به این ترتیب در واقع بک این قسمت کارت ها تغییر پیدا کرده. به نظر میرسه که تعدادشون هم متفاوته، حداقل اون چیزی که من ببینم، یا شاید کارت های دیگری. بله، یک دسته کارت دیگه اضافه شده به این که توی کارت اصلی نبود. ما الان 3 تا در واقع دک رو داریم. این کارت های هولوفویل که من میذارمشون فعلا اینجا. دست کارت اصلی که در پشت هیچ فرقی با هم دیگه ندارن ولی در رو متفاوت هستن. بذارید من این دوتا کارت رو به صورت مستقل بیارم اینجا به شما نشون بدم. کارت سمت چپ کارت معمولی هست و کارت سمت راست کارت هولوفویل که فوق‌العاده جذابه و شما کاملا دیگه میتونید در واقع این تفاوت رو اینجا حس کنید، ولی در پشت هیچ تفاوتی با هم دیگه ندارن. باز اگر بخوام یکی دیگر به شما نشون بدم، همونطور که می‌بینید حالت رنگین کمانی رو شما میتونید توی این کارت به وضوح ببینید، یا کارت سوم مخصوصا تو زاویه کاملا این تفاوت مشخصه. خب اینجا هم باز همون کارت رو داریم، همون سری کارت رو در واقع که باز حالت ساده و فویلش رو من اینجا نشونتون بدم. همونطور که میبینید. ولی یک دسته دیگری هست که تو کارت ها نبود و این دسته جدیده که این دسته کارت در واقع دسته کارتی است که توی این پک اضافه شده به
همونطور که میبینید شاید تو این زاویه بهتر بشه این رو تشخیص داد. خیلی خیلی جذابن واقعا. احساس میکنم دیگه اینها واقعا اون کابوس ها هستن و شاید این کارت ها، شاید که الان که دارم فکر میکنم این کارت ها احتمالاً جایگزین کارت هایی هستش که در اکسپنشن نایتمر هست، به خاطر اینکه از روی کارت ها مشخصه که در واقع کابوس هست. بنابراین این پک چون پک هولوفویل تمام کارت ها هست، احتمالاً این دسته کارت مربوط میشه به اکسپنشن نایتمر که همونطور که گفتم متاسفانه فعلا نرسیده و به محض اینکه به دستمون برسه این رو براتون حتما آنباکسش رو ضبط میکنیم و با شما به اشتراک میذاریم. فوق العاده کارت جذاب واقعا. این بازی به تنهایی واقعا حالت دیلاکس داره و این نسخه دیلاکسش بود که به اینجا باز کردیم و کامل کامپوننت فوق العاده جذاب بود، ولی این آپگریدهای دیلاکس اندر دیلاکسی که ناشر در واقع بیرون داده واقعا خیلی هیجان انگیزه، خیلی فوق العاده است، خیلی جذابه. من شخصا دیگه واقعا به این نسخه‌ای که اینجا هست میگم نسخه سوپر دیلاکس، به خاطر اینکه واقعا از حالت دیلاکسی خود فراتر رفته دیگه. یه چیزی که جذاب اینه که رفله نور روی این کارتا فوق العاده کمه، یه حالت مات دارن روشون که اصلا در واقع شما توی حالتهای مختلف من هیچ رفله نوری رو نمیبینم. شما در دوربین ممکنه که این رو ببینید، ولی من خودم خیلی خیلی کم میبینم و همچنان واضحه حتی وقتی که توی حالتی هست. این الان بیشترین نوریه که میتونه بازتاب شه از روی کارت و همونطور که میبینید شما همچنان جزئیات کارت رو میتونید ببینید. مثل کارت های معمولی نیست که کاملا دید رو از دست بده. و این هم آخرین کارت. خیلی خیلی فوق العاده بود. به نظرم میاد که یک بازی خیلی هیجان انگیز و واقعا با ارزش خرید بالاست. همونطور که گفتم کاملا یک نسخه سوپر دیلاکس در واقع میشه گفت بهش. من با هیجان در واقع باید این باکس رو ارگانایز کنم، تا کنار پانچ کنم، کارتا رو اسلیف کنم و یه سر و سامانی به کل باکس بدم و حتما باکس ارگانایز شده رو با شما به اشتراک بذارم. بورد گیم باکس. خب کارت ها اسلیپ شد و توکن ها هم پانچ شد. قبل از هر چیز من این توضیح رو بدم که کارت های فویل با کارت های اصلی بازی جایگزین شدن، برای این رو میذاریم کنار و همینطور محتویات اکسپنشن فری اسوسییشن داخل خود باکس قرار میگیره و همینطور محتویات کالکتور باکس به صورت مستقیم در خود باکس چیده میشه. برای من این جعبه خالی رو هم کنار میذارم و همه محتوایی که بود داخل خود باکس اصلی خواهد اومد. قبل از هر چیز این سینی در واقع توکن ها که مربوط به هر کدوم از بازیکن ها هست و من همه رو تفکیک کردم در جای خودش در این قسمت قرار میگیره. این 4 قطعه پلیر بود که برای هر بازیکن هست روی اون میاد و این 4 برد دایره شکل که برای هر بازیکن هست مجددا میاد روی اون میشینه. این کارت ها در این قسمت قرار میگیره و کارت های شفاف که خودشون یک بسته‌ای در واقع دارن، یک جعبه‌ای دارن روی اون میاد. کارت های فویل همگی در اینجا قرار میگیره و این برچسبی که روی اون خواهد اومد. این ظرف توکن ها روی این قسمت قرار میگیره. کارت های کوچکتر همه اینجا قرار خواهند گرفت و این توکن ها در این قسمت میاد و این توکن ها هم اینجا قرار خواهند گرفت. این در واقع لایه اول کار هست که در نهایت هم این محافظ روی اون قرار میگیره و همه چیز به خوبی در جای خودش محکم میشه. محتویات کالکتور باکس روی این قسمت میاد. چیزی که من دوست دارم به شما نشون بدم و خیلی جذاب هست، در داخل رول بوک شخصیت هایی رو که در بازی در واقع هستند رو به ما نشون میده که من دوست دارم این رو به شما نشون بدم. ایشون جناب فروید هستن
نفر بعدی که شاید براتون جالب باشه جناب کارل یونگ. ایشون خانم مارگارت هیلفردینگ. ایشون جناب آقای آلفرد ادلر. و آخرین نفر خانم سابینا اسپیلر. در واقع این 4 شخصیتی که ما قراره جاشون بازی کنیم 4 شخصیت کاملا شناخته شده در علم روانشناسی هستند که خب خیلی جذاب هست و حتی پلیر بورد ها هم همین اشخاص رو در واقع داره نشون میده. آقای یونگ و بقیه دوستانی که در این 4 شنبه ها اینجا جمع خواهند شد. خب بعد از اینکه این قسمت باکس رو پر کردیم، این فومی که قبلا توی باکس بود فعلا جای اکسپنشن نایتمر قرار میگیره تا اون هم برسه و من این رو جایگزین کنم و به شما نشون بدم. بعد از اون این بوردهای شخصی اینجا خواهند اومد و همینطور این فوم در بالاش میاد که این رو محافظت کنه ازش. یک سری پلیر 8 اینجا هست که این رو میتونیم حتی زیر این بوردها بذاریم. اجازه بدید که من این رو بذارم اینجا به این ترتیب و این پلیر بوردها بیاد اینجا. در نهایت در واقع یک بورد اصلی اینجا قرار میگیره، بورد بازی و همینطور این چند در واقع پوسترهایی که باز بازی هست و در نهایت و روی همه اینها رولبوک بازی میاد و به این ترتیب ما باکس رو میتونیم ببندیم. همونطور که گفتم این بازی فعلا نیمه کاره هست و میمونه تا وقتی که قطعات دیگه بازی هم برسه و من هم اونها رو آنباکس کنم و به شما نشون بدم. خیلی خیلی بازی جذابی هست، بسیار بازی با کیفیتیه و بسیار زیبا. امیدوارم که از این آنباکس خوشتون اومده باشه. هر نظری که دارید لطفاً با ما در کامنت ها به اشتراک بگذارید و مثل همیشه خوب باشید.